سلام رفقا، امیدوارم حالتون خوب و کیفتون کوک باشه. من رضا هستم از کانال ریکامونت. تو این ویدیو قرار با هم یه آنباکس داشته باشیم، اما یه آنباکس تصادفی. حالا چرا تصادفی؟ چون داستان از این قراره که من چند روز پیش رفته بودم مغازه یکی از دوستام و دیدم چند تا جعبه روی میزشه. ازش پرسیدم این جعبه ها چیه؟ دیدم میگه چند تا پایه سفارش دادم که برام رسیده. حالا پایه ها چی بوده؟ یه پایه برای زیر لپتاپ بود، یه پایه برای نگهدارنده گوشی و تبلت، یه پایه هم برای نگهدارنده مانیتور. دیدم جعبه‌اش هنوز باز نشده، به ذهنم رسید که وقتی داره بازشون میکنه من ویدیو بگیرم و با شما به اشتراک بذارم. بریم برای آنباکس. فقط قبلش اگه چنل رو سابسکرایب نداری همین الان سابسکرایبش کن، زنگوله کنارش رو هم بزن که اگه من ویدیو جدیدی گذاشتم مطلع بشی و نظرتو در مورد این صفحه از ویدیوها برام کامنت کن. دمتون گرم. بریم برای آنباکس.